أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. این روزها درباره جنگ احزاب ذکر می شود. بیان شده بود که کفار به دلیل طوفان و باد شدید شبانه میدان جنگ را ترک کردند. در شرح وقایع پس از ترک میدان توسط کفار در تاریخ آمده است که وقتی خداوند متعال لشکرهای دشمن را از مقابل رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فراری داد، ایشان صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند الان نغزوهم ولا یغزوننا، یعنی از این به بعد ما به مقابله با قریش خواهیم رفت اما آنها دیگر جرأت نخواهند کرد که به ما حمله کنند. و واقعا چنین شد. قریش دیگر جرأت نکردند که به مسلمانان حمله کنند تا اینکه به دست رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم مکه فتح شد. به هر حال وقتی صبح شد هیچ دشمنی در آن سوی خندق باقی نمانده بود و همه از میدان گریخته بودند. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به مسلمانان اجازه دادند که به خانه‌هایشان بازگردند. همه با خوشحالی به سوی خانه‌هایشان روانه شدند. گفته می شود که محاصره خندق 15 روز به طول انجامید، یا به قولی این محاصره 20 روز بود و برخی نیز گفتند که نزدیک به 1 ماه طول کشید. در جنگ خندق 9 نفر از مسلمانان شهید شدند. یکی از آنها حضرت سعد بن معاذ بود که در این جنگ زخمی شد و پس از چند روز درگذشت. از دیگر شهدا می توان به انس بن اوس، عبدالله بن سهل، تفیل بن نعمان، ثعلب بن انعمه بن عدی، کعب بن زید، قیس بن زید بن عامر، عبدالله بن ابی خالد و ابو سنان بن سیف بن صخر اشاره کرد. 2 نفر دیگر از صحابه نیز پیش از این شهید شده بودند که همانهایی هستند که قبلا ذکر شدند. آنها به دنبال خبرگیری از لشکر ابو سفیان رفتند و در همانجا شهید شدند. این 2 نفر سلیط و سفیان بن عوف اسلمی بودند. بنابراین مجموع شهدا در این میدان 11 نفر بودند. 3 تن از مشرکین در این نبرد کشته شدند: عمر بن عبدود، نوفل بن عبدالله بن مغیره و عثمان بن منبه. عثمان بر اثر زخمی که از تیرهای مسلمانان در روز حمله خندق برداشته بود به مکه بازگشت و در آنجا از دنیا رفت. جنگ احزاب به طور معجزه‌آسا به پایان رسید، همانطور که تاریخ گواه آن است. حضرت میرزا بشیر احمد رضی الله عنه در این باره می نویسد پس از محاصره تقریباً 20 روزه لشکر کفار بدون هیچ موفقیتی مدینه را ترک کرد و بنی غریظه نیز که برای یاری آنها آمده بودند به قلعه‌های خود بازگشتند. در این نبرد تلفات جانی مسلمانان اندک بود، به طوری که تنها 5 یا 6 نفر شهید شدند. اما قبیله اوس با از دست دادن رئیس خود سعد بن معاذ ضربه جبران ناپذیر متحمل شد، چرا که سعد بر اثر زخمی که برداشته بود جان خود را از دست داد. او همچنین می‌افزاید در لشکر کفار تنها 3 نفر کشته شدند، اما ضربه‌ای که در این جنگ به قریش وارد شد به حدی بود که پس از آن دیگر هرگز توان جمع‌آوری نیروی بزرگ و حمله به مدینه را نداشتند و پیشگویی پیامبر اکرم
صلی الله علیه و آله و سلم به طور کامل محقق شد. پس از آن که لشکر کفار مدینه را ترک کرد، حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به صحابه دستور داد تا به مدینه بازگردند و مسلمانان میدان نبرد را ترک کرده و وارد شهر شدند. جنگ خندق یا احزاب که به شکلی غیر منتظره و ناگهانی به پایان رسید، یکی از خطرناکترین و دشوارترین نبردهایی بود که تا آن زمان بر مسلمانان وارد شده بود. هیچ مصیبتی تا آن روز به بزرگی این جنگ بر مسلمانان نازل نشده بود و پس از آن نیز در زمان حیات رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم هیچ مصیبتی به این شدت بر آنان وارد نیامد. این نبرد زلزله‌ای بود که پایه‌های اسلام را به لرزه درآورد. مناظری هولناک بر مسلمانان گذشت که آنان را چنان ترساند که چشمهایشان به خشکی گرایید و قلبهایشان از شدت ترس به دهانشان رسید. بسیاری از افراد ضعیف فکر می‌کردند که پایان نزدیک است. این لرزش هولناک به مدت 1 ماه مسلمانان را درگیر کرده بود، در حالی که هزاران جنگجوی خونخوار خانه‌هایشان را محاصره کرده و زندگیشان را تلخ کرده بودند. خیانت بنی غریزه این مصیبت را 2 چندان کرد. در پشت این فتنه ها یهودیان بنی نظیر بودند. همان کسانی که حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم با بزرگواری به آنان اجازه داده بود تا با امنیت از مدینه خارج شوند. این یهودیان بودند که با تحریک و فتنه‌گری خود قبایل بزرگ عرب را علیه اسلام شورانده و سبب شدند که تمام دشمنان اسلام در مدینه گرد هم آیند تا آنان را نابود سازند. یقینا اگر در آن زمان این وحشیان فرصت ورود به مدینه را می‌یافتند، هیچ مسلمانی زنده نمی‌ماند و هیچ زن مسلمانی از تجاوز و هتک حرمت آنان در امان نمی‌ماند. اما این تنها فضل و عنایت خداوندی بود که این لشکر بدون دستاوردی مجبور به عقب نشینی شد و مسلمانان با شکرگزاری و آرامش به خانه‌های خود بازگشتند. با این حال خطر بنی غریزه همچنان پابرجا بود. آنان با خیانتی آشکار در قلعه‌های خود پناه گرفته و گمان می‌کردند که از مجازات در امان هستند. اما همانطور که جلوگیری از فتنه آنان ضروری بود، وجودشان برای مسلمانان همچون یک مار خطرناک در آستین بود. از سوی دیگر تجربه‌ای که مسلمانان با بنی نظیر داشتند نشان داده بود که این مار را از خانه بیرون راندن به اندازه نگه داشتن آن در خانه خطرناک است. به هر حال برای جلوگیری از این فتنه علیه بنی نظیر نیز اقدامی صورت گرفت که به غزوه بنی غریزه معروف است. این غزوه در ذوالقعده سال 5 هجری مطابق با مارس و آوریل 627 میلادی رخ داد. در قرآن کریم نیز به این موضوع اشاره شده است. خداوند متعال می‌فرماید: وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وغذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا. و آنان را که از اهل کتاب به مشرکان کمک کرده بودند از دژهایشان به زیر آورد و در دلهایشان هراس افکند، به گونه‌ای که شما گروهی از آنان را می کشتید و گروهی را اسیر می کردید و شما را وارث زمینها، خانه‌ها، اموال و سرزمینی که پا بر آن نگذاشته بودید گردانید و خداوند بر همه چیز تواناست. بنو نظیر یک قبیله یهودی است که به نژاد غریزه تعلق دارد و در نزدیکی مدینه در قلعه محکم و استواری مستقر بوده است. غریزه بزرگ و نظیر 2 برادر هستند که هر دو از نسل حضرت هارون علیه السلام به شمار می آیند. یکی از آنها به بنو غریزه و دیگری به بنو نظیر شناخته می شود. پیش زمینه این غزوه بزرگ همانطور که در خطبات گذشته نیز ذکر شده
به غزوه خندق مربوط می شود. در آن زمان بنو غریزه در میان جنگ با خیانت به عهد خود به یاری قریش شتافتند و پیمانهایی را که با رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم بسته بودند زیر پا گذاشتند. پس از آن که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم از غزوه خندق فارغ شدند و به مدینه بازگشتند، ایشان و صحابه سلاح‌های خود را بر زمین نهادند. آن حضرت وارد خانه حضرت عایشه شدند و آب خواستند تا سر خود را بشویند. در یکی از روایات آمده است که آن حضرت غسل کردند و بوی خوشی خواستند و سپس نماز ظهر را ادا فرمودند. حضرت عایشه می‌فرمایند در حین اینکه ما در خانه بودیم فردی به ما سلام کرد. پس از آن که آن شخص صدا زد، رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به سرعت به سوی او رفتند و من از لای در به تماشا ایستادم. دیدم که حضرت حیه کلبی آنجا هستند و غبار از چهرهشان می تکاندند و عمامه‌ای بر سر داشتند. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به گردن سواری تکیه زده بودند. او گفت: ای رسول الله، شما سلاح‌های خود را بر زمین گذاشتید؟ به خدا قسم ما سلاح‌های ما را فرود نیاورده ایم. و در یک روایت آمده است که او گفت: آن روزی که شما با دشمن مواجه شدید، فرشتگان سلاح‌های خود را بر زمین نگذاشتند و ما هنوز در حال تعقیب احزاب هستیم. او ادامه داد که فرشتگان سلاح‌های خود را فرود نیاوردند تا به همراه الاسد رسیدیم و خداوند دشمنان را شکست داد. سپس اشاره کرد که به کجا برویم؟ رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: کجا؟ او با اشاره گفت: به سوی بنو غریزه. حضرت عایشه می‌فرمایند که من به خانه برگشتم. وقتی رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم برگشتند، گفتم: ای رسول الله، آن شخص که با شما صحبت می‌کرد کی بود؟ آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: آیا او را دیدی؟ من گفتم: بله. ایشان فرمودند: او به چه کسی شبیه بود؟ گفتم: او شبیه حضرت حیه کلبی بود. آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: او جبرئیل بود. اینجا روشن شد که فرشتگان سلاح‌های خود را فرود نیاورده بودند. جبرئیل به من می گفت که به سوی بنو غریزه برو. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به محض شنیدن این سخنان فرمان دادند که به سوی بنو غریزه حرکت کنند و نماز عصر را در آنجا برگزار کنند. به محض شنیدن این اعلان صحابه به سرعت خارج شدند. اطاعت و فرمانبرداری صحابه به حدی بود که وقتی در راه وقت نماز عصر فرا رسید و نزدیک بود وقت نماز تمام شود، بعضی از صحابه فکر کردند که باید نماز را بخوانند و نماز را ادا کردند. بر اساس شرح بخاری فتح الباری بعضی از صحابه گفتند: چون نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که نماز عصر را در بنو غریزه بخوانیم، پس وقت نمی‌گذرد، بیایید در آنجا نماز بخوانیم. طبق روایات این افراد به زمانی رسیدند که خورشید غروب شده بود و در آنجا نماز عصر را ادا کردند. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به هیچ یک از دو گروه اعتراضی نکردند، نه به آنان که به دلیل نگرانی از فوت نماز در راه نماز خواندند و نه به آنان که پس از غروب خورشید در بنو غریزه نماز خواندند. آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم حضرت علی را فرا خواندند و پرچم سیاه رنگ لشکر را به او دادند که به نام عقاب شناخته میشد. این جزئیات در صحیح بخاری و برخی کتب تاریخ آمده است. به طور خاص نخستین جزئیات به این صورت است که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ابتدا حضرت علی را به عنوان پیشروی یک گروه به جلو فرستادند و سپس خودشان نیز به دنبال آنها روانه شدند. حضرت میرزا بشیر احمد در این باره می نویسد که زمانی آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم از غزوه خندق فارغ شده و به شهر بازگشتند، هنوز به سختی توانسته بودند سلاح‌ها را فرود آورده و خود را شستشو دهند که به طور
کشفی از سوی خداوند به آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم خبر داده شد که تا زمانی که خیانت و شورش بنو غریزه به طور کامل مشخص نشود نباید سلاح‌های خود را بر زمین بگذارند. سپس به ایشان دستور داده شد که بیدرنگ به سوی بنو غریزه حرکت کنند. بر این اساس آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم فرمان دادند که همه مردم به سمت قلعه‌های بنو غریزه بروند و نماز عصر را در آنجا برگزار کنند و حضرت علی را به همراه گروهی از صحابه به سرعت به و به هر حال این یک رؤیت کشفی بود، چنانچه که حضرت میرزا بشیر احمد نیز نوشته‌اند و ممکن است که این رؤیت را حضرت عایشه نیز در حالت کشفی دیده باشند و این چنین ممکن است. درباره حرکت به سمت بنو غریزه چنین آمده است که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم حضرت ابن ام مکتوم را به عنوان ناظر بر مدینه تعیین کردند و در روز چهارشنبه به سمت بنو غریزه روانه شدند. در حالی که هنوز 7 روز به ذوالقعده باقی مانده بود، رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم سلاح و زره پوشیدند و خود را آماده کردند و نیزه‌ای در دست گرفته و سپر را بر دوش انداختند و بر اسب نحیف خود سوار شدند. مسلمانان در مجموع 36 اسب داشتند و آن حضرت همراه با صحابه خود حرکت کردند. ابن سعد میگوید که ایشان صلی الله علیه و آله و سلم با 3000 نفر همراه بودند. همانطور که ذکر شده حضرت علی نیز با جماعتی از مهاجرین و انصار پیشتر به بنو غریزه رسیده بودند. حضرت ابو قتاده بیان میکنند که ما به نزد بنو غریزه رسیدیم و حضرت علی پرچم را در زیر قلعه به اهتزاز درآوردند. هنگامی که آنان ما را دیدند یقین پیدا کردند که جنگ در پیش است و سپس در قلعه‌های خود پناه شدند و شروع به فحاشی به رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم و همسران ایشان کردند. حضرت ابو قتاده می‌فرمایند که ما سکوت را اختیار کردیم و به آن فحاشی‌ها هیچ پاسخی ندادیم و گفتیم که اکنون تنها شمشیر می‌تواند میان ما و شما قضاوت کند. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم نیز به بنو غریزه رسیدند و در دامن بئر عنه نزدیک قلعه آنها توقف کردند. این چاه بئر عنه نیز نامیده می شود و یکی از چاه‌های بنو غریزه است. درباره این موضوع در سیرت خاتم النبیین حضرت میرزا بشیر احمد چنین نوشتند که هنگامی که حضرت علی به آنجا رسیدند، به جای آنکه بنو غریزه که پس از غزوه خندق رئیس اعظم بنو نذیر و بانی فتنه حیی بن اخطب نیز طبق وعده‌اش به آنان ملحق شده بود، برقداری و بغاوت خود ندامت نشان دهند و عفو و رحم طلب کنند. به طور علنی به رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم توهین کردند و با کمال بی‌عرضگی و حقارت نسبت به همسران مطهرشان نیز بدزبانی کردند. چند لحظه بعد از حرکت حضرت علی و گروهش رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم نیز مسلح و به سمت مدینه روانه شدند. در آن زمان ایشان بر اسب سوار بودند و گروه بزرگی از صحابه نیز با ایشان بودند. هنگامی که به نزدیک قلعه‌های بنو غریزه رسیدند، حضرت علی که به استقبال ایشان برگشته بودند به ایشان عرض کردند: یا رسول الله، به نظر من شما نیازی به پیشروی ندارید، ما انشاءالله کافی خواهیم بود. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم متوجه شدند و فرمودند: آیا بنو غریزه درباره من بدزبانی کردند؟ و چون حضرت علی را در حال بازداشتن دیدند یقین کردند که آنان سخنان نادرستی گفتند. حضرت علی گفتند: بله یا رسول الله. آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: خیر است، بروید. موسی نیز بیشتر از اینها آزار دید. به هر حال ایشان به پیش رفتند
و در کنار شاهی از بنو غریزه توقف کردند. بر اساس یک روایت رسول الله صلی الله علیه و سلم به حضرت علی فرمودند نگران نباشید، آنان آنقدر جرأت ندارند که در مقابل من به من بد و بیراه بگویند، و با اطمینان و وقار به پیش رفتند. در این غزوه مسلمانان درباره خوراک نیز اشاره شده است که همه صحابه در زمان عشا تا نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم جمع شدند. حضرت سعد بن عباده یک شتر پر از خرما برای رسول الله صلی الله علیه و سلم و مسلمانان فرستادند. در آن روز رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند چه خوب غذایی است خرما. تفصیل بیشتری درباره محاصره بنو غریزه وجود دارد که رسول الله صلی الله علیه و سلم در وقت سحری پیشروی کردند و گروهی از تیراندازان را به جلو فرستادند. آنها قلعه یهودیان را محاصره کردند و به آنها تیراندازی کردند و یهودیان نیز از قلعه خود به آنها تیر می‌زدند تا آنکه شب فرا رسید. سپس مسلمانان شب را در اطراف قلعه گذراندند و به نوبت به یهودیان حمله می‌کردند. رسول الله صلی الله علیه و سلم به طور مداوم دستور تیراندازی به آنان می‌دادند تا اینکه یهودیان یقین کردند که هلاکت در پیش است و تیراندازی به سوی مسلمانان را متوقف کردند و گفتند ما را رها کنید، ما با شما صحبت می‌کنیم. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند خوب است. آنان نباش بن قیس را به نزد ایشان صلی الله علیه و سلم فرستادند. او از رسول الله صلی الله علیه و سلم خواست که اجازه دهند آنها از اینجا بروند مانند بنو نذیر که از اینجا رفتند و شما اموال و سلاح‌های ما را بگیرید و خون ما را ببخشید. ما با زنان و فرزندانمان از شهر شما خارج خواهیم شد. این پیشنهاد یهودیان بود و برای ما تنها همان چیزی است که یک شتر بتواند حمل کند. اما رسول الله صلی الله علیه و سلم انکار کردند و سپس نباش گفت که ما به اموال نیاز نداریم که شترهایمان حمل کنند. رسول الله صلی الله علیه و سلم انکار کردند و فرمودند که آنان باید طبق تصمیم حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم عمل کنند. اما او از تبعیت از تصمیم رسول الله صلی الله علیه و سلم سر باز زد و به قوم خود بازگشت. بعد از محاصره سران بنو غریزه با هم مشاوره کردند. وقتی نباش به قوم خود برگشت و آنان را از تمام جزئیات مطلع کرد و محاصره طولانی شد، کعب بن اسد سردار بنو غریزه به قوم خود گفت به خدا قسم بر شما آزمایشی آمده است که در حال مشاهده آن هستید. من 3 پیشنهاد به شما می کنم و شما می توانید از میان آنها هر کدام را که می خواهید انتخاب کنید. آنان پرسیدند آنها چه هستند؟ کعب بن اسد گفت اولین که ما اطاعت محمد صلی الله علیه و سلم را بپذیریم و او را راستگو بدانیم، زیرا به خدا قسم شما می‌دانید که او به عنوان نبی فرستاده شده است و او همان کسی است که در کتاب‌های شما ذکر شده است. با ایمان آوردن ما خون، مال و زنان شما محفوظ خواهند ماند. به خدا قسم شما می‌دانید که محمد صلی الله علیه و سلم پیامبر است و تنها چیزی که ما را از پیوستن به او باز داشته این است که او عرب است و ما از بنی اسرائیل هستیم. حالا که او پیامبر است شما باید به او ایمان بیاورید. این موضوع کاملا روشن است. کعب افزود من هرگز دوست نداشتم پیمان را بشکنم، اما این مصیبت و آزمایش از جانب حیی بن اخطب است. او در آنجا نشسته بود. سپس کعب گفت آیا یادتان هست که ابن جواس عالم قدیمی یهود چه به شما گفت وقتی که به شما آمد؟ او گفت من شراب و خرما را رها کرده و به سرزمین آب و خرما و جو آمده‌ام. مردم پرسیدند چرا؟ کعب بن اسد توضیح داد که او گفته بود از این بستی نبی ظهور خواهد کرد و اگر من زنده بودم از او پیروی و حمایت می کنم.
هیچ کس نباید شما را در این مورد فریب دهد، یعنی شما باید او را بپذیرید و انکار نکنید و از او حمایت و دوستی کنید. من به هر دو کتاب ایمان آوردم، به اولی و آخری، یعنی به کتابی که بر محمد صلی الله علیه و سلم نازل شده است، و افزود سلام من را به او برسانید و بگویید که من او را تصدیق کردم. سپس کعب گفت پس بیایید ما از محمد صلی الله علیه و سلم پیروی و او را تصدیق کنیم. اما مردم بنو غریزه گفتند ما هرگز از حکم تورات، یعنی آنچه در کتاب حضرت موسی آمده است، منحرف نخواهیم شد و هیچگاه آن را با کتاب دیگری عوض نخواهیم کرد. بر این اساس کعب گفت اگر به حرف من گوش نمی دهید، دومین پیشنهاد این است که بیایید فرزندان و همسران خود را بکشیم و سپس با شمشیرها به محمد صلی الله علیه و سلم و صحابه‌اش حمله کنیم. در این صورت هیچ باری بر دوش ما نخواهد بود تا اینکه خداوند میان ما و محمد صلی الله علیه و سلم قضاوت کند. کعب ابن اسد گفت اگر ما کشته شویم فقط خودمان هلاک خواهیم شد و هیچ نسلی پشت سر ما نخواهد بود که نسبت به آن نگران باشیم، و اگر ما پیروز شویم به جان خود قسم فرزندان و همسران جدیدی خواهیم یافت. مردم گفتند آیا ما این بیچارگان را بکشیم؟ بعد از آنها در زندگی چه لذتی باقی میماند؟ سپس کعب ادامه داد اگر به حرف من گوش نمی دهید، امشب شب سبت یعنی شنبه است و احتمال دارد محمد صلی الله علیه و سلم و صحابه اش از ما غافل باشند. بنابراین به آنها حمله کنید. شاید بتوانیم محمد صلی الله علیه و سلم و صحابه اش را فریب دهیم. مردم گفتند آیا ما روز سبت را خراب کنیم و عملی انجام دهیم که تا به حال هیچ کس نکرده جز آن چه تو میدانی، و سپس از این کار نیز سرپیچی کنیم؟ و به این ترتیب آنها هیچ یک از سه پیشنهاد کعب را نپذیرفتند. سپس یک یهودی دیگر به نام عمرو بن سودا گفت ای گروه یهود، شما با محمد صلی الله علیه و سلم پیمان بسته اید و این وعده را که بین شما و آنان بود شکسته اید. من نه در این پیمان شریک بودم و نه در فریب شما. اگر شما از پذیرش دین آنان امتناع می کنید پس باید به یهودیت پایبند بمانید. اگر قصد انکار دارید باید به تعالیم یهودیت پایبند باشید و به آنها جزیه بدهید. به خدا قسم نمیدانم که آیا آنان این را قبول خواهند کرد یا نه. آنها گفتند ما هرگز به عربها خراج نخواهیم داد. این امکان پذیر نیست، ما این را نمی دهیم. مرگ از این بدتر است. عمرو گفت پس من از شما بیزارم و در همان شب از قلعه بیرون رفت. او از کنار نگهبانان رسول الله صلی الله علیه و سلم عبور کرد که حضرت محمد بن مسلمه بر آنها نظارت داشت. حضرت محمد بن مسلمه گفت کیستی؟ او پاسخ داد عمرو بن سودا هستم. حضرت محمد بن مسلمه گفت بروید و خداوند مرا از نیکویی پرده پوشی بر خطای نیکان محروم نکند، و راه او را باز کردند. سپس او به مسجد رسول الله صلی الله علیه و سلم رفت و تا صبح همانجا ماند و در صبح آنجا را ترک کرد. پس از آن مشخص نشد که او کجا رفت. وقتی این موضوع به رسول الله صلی الله علیه و سلم گزارش شد، آن حضرت فرمود او مردی است که به خاطر وفای خود نجات یافته است. به همین ترتیب با شنیدن سخنان کعب 3 نفر دیگر نیز در همان شب از قلعه پایین آمدند و اسلام آوردند و جان و خانواده و اموال خود را نجات دادند. واقعه حضرت ابولبابه بدین صورت است که بعد از آن که رسول الله صلی الله علیه و سلم قلعه ها را محاصره کردند و فشار بر آنان افزایش یافت، بنو غریزه پیامی فرستادند که حضرت ابولبابه بن عبدالمنذر را بفرستید تا با آنها در مورد مسائلشان مشورت کنند. او از قبیله اوس و از افراد معزز بود.
رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم او را فرستادند. وقتی مردم حضرت ابو لبابه را دیدند، مردان به سمت او آمدند و زنان و کودکان در مقابلش شروع به گریه کردند. حضرت ابو لبابه نسبت به آنان نرم شدند و در دلشان رحمت پیدا شد. کعب ابن سعد گفت: ای ابو لبابه، ما تنها شما را انتخاب کرده ایم. به راستی که محمد صلی الله علیه و آله و سلم به جز قبول تصمیم خود به چیز دیگری رضایت نخواهد داد. نظر شما چیست؟ آیا ما تصمیم او را بپذیریم؟ حضرت ابو لبابه پاسخ داد: بله، و با دست به گردن خود اشاره کرد که باید خود را ذبح کنیم. او گفت: به خدا قسم هنوز قدمهایم به جای خود ثابت بودند که متوجه شدم به خدا و رسولش خیانت کردم. احساس شرمندگی کردم که چنین اشاره‌ای کردم و گفتم انا لله و انا الیه راجعون. سپس پایین آمدم و ریشم از اشکها خیس شده بود. مردم منتظر بازگشت من بودند. من از پشت قلعه آنان راه دیگری را انتخاب کرده و به مسجد رفتم و به نزد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم نرفتم. خود را به یک ستون بستم و به عنوان مجازات گفتم که از اینجا حرکت نخواهم کرد تا بمیرم، یا اینکه الله توبه ام را بپذیرد. به الله عهد کردم که هرگز پایم به سرزمین بنو غریزه نرسد و به آن شهری که به الله و رسولش خیانت کردم نگاه نکنم. وقتی رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم از رفتن من و این عمل آگاه شدند، فرمودند او را رها کنید تا خدا درباره‌اش هر چه بخواهد تصمیم بگیرد. اگر او به نزد من می آمد برایش استغفار می کردم، اما چون او نیامد و رفت، او را رها کنید. حضرت ابو لبابه می گوید من در رنج و سختی بودم، چند شب هیچ چیزی نخوردم و نیاشامیدم و فقط می گفتم که من در این حالت باقی می مانم تا دنیا را ترک کنم یا اینکه الله توبه ام را بپذیرد. و به خوابهایی که هنگام محاصره بنو غریزه دیدم فکر می کردم که گویا در گل سیاه بدبویی هستم و نمی توانم از آن خارج شوم. نزدیک بود که به خاطر بوی آن بمیرم. سپس نهری را دیدم و متوجه شدم که در آن غسل کردم تا پاک شدم و بعد بوی خوشی یافتم. تعبیر خوابم را از حضرت ابوبکر رضی الله عنه پرسیدم و او گفت تو در مسئله مبتلا خواهی شد که باعث غمگینی تو می شود، اما سپس از آن نجات خواهی یافت. در ادامه من به قول حضرت ابوبکر رضی الله عنه فکر می کردم و امید داشتم که الله برای من توبه نازل کند. می گوید که من در همان حال باقی ماندم تا اینکه به خاطر ضعف نمی توانستم صدا را بشنوم و به ستون بسته شده بودم. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به من نگاه می کردند. ابن هشام می گوید که او 6 شب به همین حال بود. در نهایت خداوند درباره توبه حضرت ابو لبابه آیه‌ای نازل کرد: و آخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا و آخر سیئا عسى الله ان يتوب عليهم ان الله غفور رحیم. و برخی دیگر هستند که به گناهان خود اعتراف کردند و اعمال نیک و بد را با هم آمیختند. بعید نیست که الله به آنان توجه کند و توبه‌اشان را بپذیرد. یقینا الله بسیار بخشنده و بارها رحم کننده است. آیه‌ای درباره توبه حضرت ابو لبابه در سحرگاه بر رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم نازل شد. ایشان در خانه حضرت ام سلمه بودند. حضرت ام سلمه میگوید من رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم را در حال سحر دیدم که میخندیدند. پرسیدم یا رسول الله، خداوند شما را همیشه خندان و خوشحال نگه دارد. شما به چه دلیلی میخندید؟ فرمودند خبر خوشی برای ابو لبابه است. گفتم یا رسول الله، آیا اجازه دارم تا به او خبر دهم؟ فرمودند چرا که نه، اگر میخواهی خبر بده. سپس حضرت ام سلمه در دروازه حجره خود ایستادند و گفتند ای ابو لبابه، خوشحال باش که خداوند توبت را پذیرفته است.
مردم به سمتش رفتند تا او را آزاد کنند، ولی حضرت ابولبابه گفت نه، رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم مرا آزاد کنند. وقتی رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم برای نماز فجر تشریف آوردند، با دستان مبارکش او را آزاد کردند. حضرت ابولبابه گفت یا رسول الله، توبه من این است که من این خانه های قوم خود را ترک کنم که در آنها مرتکب گناه شدم و تمام داراییم را در راه خدا و رسولش صدقه بدهم. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند ای ابولبابه، برای تو 1/3 کافی است. به هر حال واضح است که واقعی که درباره حضرت ابولبابه بیان شده در صحاح 6 ذکر نشده است. ممکن است اشاره حضرت ابولبابه به کشتن مردم صرف نتیجه ای از تفکرات شخصی ایشان باشد، اما در هر حال این مطلب در تاریخ ها ذکر شده است. حضرت میرزا بشیر احمد نیز تفصیل این واقعه را بیان کردند. ایشان می نویسند در نهایت وقتی بنو غریزه از محاصره سخت به تنگ آمدند، آنها این پیشنهاد را مطرح کردند که یکی از مسلمانانی که با آنها رابطه دارد و به خاطر سادگیش میتواند در دام آنها بیفتد را به قلعه‌های خود دعوت کنند تا از او بپرسند که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم در مورد آنان چه نظری دارد و بر اساس آن راه عمل آینده خود را مشخص کنند. بنابراین آنها به خدمت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم یک ایلچی فرستادند و درخواست کردند که ابولبابه بن منذر انصاری را به قلعه خود بفرستند تا از او مشورت بگیرند. ایشان به ابولبابه اجازه دادند و او به قلعه آنان رفت. رؤسای بنو غریزه تصمیم گرفته بودند که به محض ورود ابولبابه به قلعه آنان تمام زنان و کودکان یهودی به دور او جمع شوند و با گریه و زاری تلاش کنند تا اثر عاطفی کاملی بر دل او بگذارند. بنابراین ابولبابه به محض ورود به قلعه آنان تحت تأثیر قرار گرفت و در پاسخ به سؤال بنو غریزه که میپرسیدند ای ابولبابه، تو وضعیت ما را میبینی، آیا ما باید به تصمیم محمد صلی الله علیه و آله و سلم تمکین کنیم؟ ابولبابه بی اختیار پاسخ داد بله، اما در عین حال با دستش به گردنش اشاره کرد که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم حکم به قتل شما خواهند داد، در حالی که این کاملا غلط بود و رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم هیچ گونه نظری در این باره ابراز نکرده بودند. اما تحت تأثیر مظاهر مصیبت آنان ابولبابه به شدت دچار احساساتی شد و در این حال نمی توانست از فکر مرگ خودداری کند. این همدردی نادرست ابولبابه که بعدها خود او نیز از آن نادم شد باعث شد که او خود را به یکی از ستونهای مسجد ببندد تا اینکه رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به او معافیت داده و شخصا او را آزاد کردند. به هر حال این واقعه باعث نابودی بنو غریزه شد و آنان بر این عقیده اصرار ورزیدند که ما به تصمیم محمد صلی الله علیه و آله و سلم تمکین نخواهیم کرد. به هر حال این تفصیل در آینده ان شاء الله ادامه دارد. احمدیان پاکستان باید به طور خاص برای خود دعا کنند. در حال حاضر تلاش می شود تا بر آنها فشاری بیشتری وارد شود. آنها باید بیشتر از قبل در جهت کسب رضایت خداوند تلاش کنند، زیرا اوضاع به طور فزایندی بدتر می شود. اما طور که گفتم خداوند متعال رحمت و فضل کند و احمدیان ساکن دنیا به ویژه پاکستانی ها نیز باید برای برادران پاکستانی خود دعا کنند. خداوند آنان را از مشکلات نجات دهد. همچنین برای احمدیان بنگلادش دعا کنید و آنان نیز برای خود دعا کنند. خداوند آنان را از هر شر محافظت کند، چرا که آنان نیز با مشکلات فراوانی مواجهند. برای احمدیان الجزایر نیز دعا کنید تا خداوند متعال آنان را از هر شر محفوظ بدارد. آنها نیز با جرایم و زندانهای بسیاری مواجه هستند. ایمان آنان را خداوند متعال تقویت کند. احمدیان سودان نیز در شرایط سختی هستند به دلیل وضعیت جنگی
برای آنان نیز دعا کنید. در هر جا مسلمانان با مشکلاتی از سوی دیگر مسلمانان مواجهند و همین باعث می شود که دشمنان اسلام بدون ترس به مسلمانان آسیب برسانند، بسیار دعا کنید. خداوند متعال می تواند دست حکومت‌های اسرائیل و آمریکا و قدرت‌های بزرگ را متوقف کند، زیرا همه قدرت‌ها در دستان اوست. اما برای این امر مسلمانان نیز باید عمل خود را بر اساس رضایت خداوند تنظیم کنند و نمونه از برادری باشند. باید اختلافات را از بین ببرند که متاسفانه این امر در حال حاضر مشهود نیست. فقط در این صورت است که وعده کمک خداوند نیز تحقق خواهد یافت و بدون آن امکان پذیر نخواهد بود. مسلمانان باید به عنوان مؤمن باقی بمانند. خداوند متعال به ما و همه مسلمانان توفیق عطا کند. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.